شهر باستانی کلاب دوام سالهای پایداری استقلالیت دولتی در همه سمت‌ها با دستاوردهای بزرگ و بی‌نظیر نائل شده، در این زمینه سطح نیکواحوالی ساکنان نیز تامین شده است. همزمان بهر سزاوار استقبال نمودن جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی در شهر کلاب تدبیرهای آبادانی و سازندگی با وسعت جریان داشته، ساکنان در فضای امنیت و آرامی کامل زندگی شایسته دارند و شکرگزار از پایداری صلح و ثبات و وحدت کامل وطن می نمایند. گزارش خیرنسا مرادزاده و محمد میرزا از شهر کلاب در این خصوص. شهر باستانی کلاب چون یک گوشه تاجیکستان صاحب استقلال امروز در مرحله رشد و پیشرفت قرار دارد. ساکنانش با اظهار قناعتمندی و شکرگزاری از فضای آرام و آسوده و تشبث و دستگیری‌های همیشگی حکومت جمهوری تاجیکستان و مقامات محلی در شرایط آسایش‌تر دیار زندگی و فعالیت سازنده دارند. در نتیجه عملی سازی تدبیرهای شایسته دوره به دوره این شهر باستانی به خود سیمای نو گرفته، رشد با مرام ساحه‌ها به تدریج تامین گردیده ایستاده است. با مقصد استقبال شایسته از جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی در شهر کلاب بنیادی 494 انشاءات به نقشه گرفته شده است. از این تعداد انشاءات بنیاد شونده در ساحه معارف 86 عدد، تندرستی 51، صنعت 42، ورزش 19، خدمت رسانی 51، سودا 42، بناهای بلند آشیانه و معماری 38 و دیگر انشاءات در ساحه‌های مختلف خواجگی خلق نقشه گذاری شده دوره به دوره بنیاد و موارد بهره برداری قرار داده می‌شوند. روند بنیادکاری‌ها از جانب شرکت‌های گوناگون ساختمانی وطنی با جلب متخصصان ورزیده و ساکنان محلی با وسعت جریان دارد. این روند در تامین ساکنان با کار دائمی و کاهش یافتن سطح مهاجرت مهنتی مساعدت می‌نماید. با دستگیری کمک جمهوری تاجیکستان در شهر کلاب انشاءات ساختمانی بسیار شده ما با جای کار دائمی تامین شدیم. ما در همین شهر خودمون، در وطن خودمون، در پیش فرزندان خودمون کار و فعالیت میکنیم. نه با موجودات مهنتی با فدراسیون روسیه با دیگر شهرها ازید نرفته استیم. کار فعالیتمون در همین داخل شهر خودمون معاشای نقض نگیریم. ما ساختمانچی‌ها کوشش میکنیم که کارهای خود را با صفت اعلی اجرا نماییم و در آبادی وطن سهمگذار باشیم. قامت افراختن بناهای گوناگون بلند آشیانه در مرکز شهر بار دیگر حسن ظاهری این شهر باستانی را زینت خاصه بخشیده، همزمان طلبات ساکنان را جهت دسترسی به خانه‌های خوشتر و زمانوی قانع می‌گرداند. طبق معلومات از مجموع انشاءات بنیاد شونده جشنی تاکنون 210 انشاءات مورد استفاده بری قرار داده شده. عین حال در 169 انشاءات دیگر کارهای ساختمانی با مرام جریان دارند. با وسعت یافتن بنیادکاری‌ها و مرحله به مرحله مورد بهره برداری قرار گرفتن انشاءات گوناگون تعیینات، شرایط مساعد فعالیت، امکانات‌های معاصر تعلیم و تربیت و کسب و آموزی نورسان و جوانان فراهم گردیده ایستاده است. همه این گواهی از آن می‌دهد که رهبر دولت تمام سعی و تلاش خود برای نیکواحوالی مردم شریف تاجیکستان روانه کرده ایستادند. ما جوانان نیز از همه این غمخوری‌های رهبر دولت الهام تازه گرفته و کوشش به آن می‌کنیم که با آموزش زبان‌های خارجی مشغول گردیم و برای پیشرفت سرزمین اجدادی خود سهمگذار باشیم. در سمت تازگی و آبادانی‌های کوچه و محله‌های مرکز شهر کلاب از جانب نمایندگان نهادهای دخلدار از جمله کارخانه دولتی فرعی نهال پروری و کبودی زارکنی منتظم تدبیرهای معین و مشخص راه‌اندازی و عملی کرده می‌شود که در نتیجه امروز این گوشه وطن به یک شهر زیبا و دلارا و مکان پسندیده مهمانان داخلی و خارجی تبدیل یافته است. در این زمینه بهر سبز و خرمگردانی باغ و گلگشت‌ها، کوچه و محله‌ها، شفت راه‌های ماشینگرد و دیگر مؤسسات تشکیلات در موسم امسال تا امروز بیش از 4000 بیخ نهالانی همیشه سبز و سایه افکن و 32000 بیخ گل و بوته‌های آرایشی شینانیده شده این تدبیر ادامه دارد. امروز ساکنان در فضای آرام و صلح پایداری وطن و تامین شرایط ارزنده فعالیت زندگی آسوده دارند. شکرانه استقلالیت میکنیم، شکرانه تاجیکستان تنج و آرام میکنیم که ما مردم تاجیکستان در فضای تنج و آرام زندگی آسایشته داریم. ما زنان و مادران کوشش میکنیم که سیاست پیشگرفته محترم جناب عالی را دستگیری نموده، باز هم برای آباد و زیبا نمودن شهرمون تاجیکستان عظیم و اینچنین کلاب باستانیمون یک سهم ارزنده خویش رو گذاشته باشیم.
عین حال تدبیرهای بنیادکاری و سازندگی‌ها در شهر کلوب با وسعت جریان دارند. در برابر دستگیری‌های منتظم حکومت جمهوری تاجیکستان و تشبث‌های مقامات محلی، ساکنان و صاحبکاران وطنی نیز بهر آبادی و آسایشگی این گوشه دیار پیوسته سهمگذاری می‌نمایند. همزمان در شهر کلوب دایر بر رشد ساحه صنعت، معارف و تندرستی، فرهنگ، ساختمان، راه و نقلیات، کشاورزی، ورزش و دیگر ساحه‌های مهم دولتداری زمینه مساعد فراهم آورده شده تا رفع دستاوردهای زیاد پدید آمده ایستادند. خیرین سامرازاده، محمدی میرزا، شهر کلوب، اخبار.